سلام دوستای عزیزم، به چنل من خیلی خوش اومدید و امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت ببرید. اینجا شهرک غرب تهرانه و تو این ویدیو من شما رو با این مرکز خرید لوکس و مدرن تهران آشنا میکنم. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید. اگه دوست داری توی تهران قدم بزنی و به سفر علاقه داری، لطفاً ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کن تا با هم به مکانهای جذاب بیشتری سفر کنیم. اینجا مرکز خرید کوروش تهرانه. من روزهای گذشته بخشای مختلفی از این مرکز خرید رو بهتون معرفی کردم. مرکز خرید کوروش یکی از بهترین مراکز غرب تهرانه و امکانات بسیار زیادی داره. به طور مثال 7 طبقه پارکینگ داره که در طبقات زیر همکف قرار گرفتن. مرکز خرید کوروش یکی از بزرگترین و مدرنترین سالن‌های سینمایی ایران رو داره که شامل 12 سالن چند منظوره سینما، کنسرت و آمفی‌تئاتر با ظرفیت 3200 صندلی میشه. تجهیزات این سالن‌ها از مرغوب‌ترین اجناس خارجی تهیه شده. به طور مثال تمامی صندلی‌ها از کشور فرانسه و تجهیزات صدا و تصویر از کانادا خریداری و نصب شده. در کوروش مال بیش از 500 واحد تجاری فعالیت میکنن و انواع برندها محصولاتشون رو عرضه میکنن. مرکز خرید کوروش مال با مساحت 9500 متر مربع در 18 طبقه ساخته شده و 9 طبقه اون زیر زمین قرار گرفته. این مرکز خرید در عرض 5 سال ساخته شده و در سال 93 شمسی به بهره برداری رسیده. متاسفانه قیمت کالاها در این مرکز خرید هم مثل سایر مراکز خرید این منطقه برای عموم مردم مناسب نیست و اصولاً قشر بالاتری برای خرید به اینجا میان.
ساعت کاری کوروش مال همه روزه از ساعت 11 صبح تا 11 شب و روزای آخر هفته تا 12 شب هم فعالیت دارن. تو این ساعات شما میتونید از امکانات خوبی مثل سینما، شهربازی، فودکورت، پارکینگ و بخشای تجاری استفاده کنید. برای دسترسی به این مرکز خرید زیبا اگه خودروی شخصی دارید میتونید از طریق لینکی که در قسمت دیسکریپشن قرار دادم استفاده کنید و از گوگل مپ به راحتی مسیریابی کنید. ایستگاه مترو ارم سبز در خط 4 و ایستگاه مترو شهید ستاری در خط 6 مترو تهران به این مرکز خرید نزدیک هستند و بعد از پیاده شدن از طریق تاکسی و اتوبوس میتونید به کوروش مال برسید. دوستان عزیزم، ممنون که از من حمایت میکنید. اگه به سفر و قدم زدن در تهران علاقه دارید لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید تا در سفرهای بعدی هم همراه من باشید.